چرا وضع کشورها با هم فرق میکنه؟ ما از این سوالا داریم گاهی دیگه. گاهی وقتا هم سوالش مربوط به امروزه، چرا ملت‌ها شکست خوردن، چرا غرب پیش رفت و مثلا شرق عقب ماند. از این صحبت هاست. بعضی وقتا خود میریم عقب‌تر، میریم در تاریخ. چرا توسعه صنعتی اول در غرب اتفاق افتاد؟ چرا سرمایه‌داری اول در غرب شکل گرفت؟ فارغ از این که اصلا فکر می‌کنیم سرمایه‌داری چیز خوبیه یا بدیه، یک واقعیت بزرگ دنیای ماست و یه مقدار زیادی از توسعه با همین آمده. چی شد که در غرب این شروع شد؟ بعضی وقتا این سوال‌ها جواب‌های مشابه دارن. یه تعدادی از بهترین ذهن‌ها، بالاترین متفکرین، مهمترین متفکرین بشر نشستن در طول تاریخ مثلا قرن 20 و بعد از اون فکر کردن، درباره این موضوع حرف زدن و نوشتن و از اون موضوعایی هم هست که ما هم درباره‌اش ممکنه حرف بزنیم، فکر کنیم، با هم صحبت کنیم، یه مسافرت میریم، میایم بشینیم صحبت کنیم، دو تا کشور رو درباره‌شون میخونیم، با هم بحث میکنیم درباره‌اش. از اون موضوعایی هم هست که همه چون درباره‌اش حرف میزنن، حرف نامعتبرم خب زیاده دیگه. من دوست دارم نظر آدم‌های مهم، متفکرین مهم رو درباره این موضوع بدونم، هم ایرانی هم غیر ایرانی. قبلا هم شبیه این کار رو کردیم. این بارم می‌خوایم ببینیم یکی از مهمترین متفکرین علوم اجتماعی در قرن 20 مکس وبر درباره این موضوع چی فکر کرده، چی گفته، درباره چی؟ درباره اینکه سرمایه‌داری از کجا آمد. در اواخر قرن 19 اوایل قرن 20 یک سوال مهم متفکرین این بود. مارکس هم این سوال رو یه طوری جواب داد. وبر آمد یه جواب دیگری براش داد. حالا اینا موضوع ما نیست. چیزی که وبر بهش نگاه کرد تو این ویدیو می‌خوایم درباره‌اش صحبت کنیم که چی بود؟ که حرفش این بود، ایدهش این بود که یه سری چیزای، یه ویژگی‌های فرهنگی، دینی، مذهبی اینا یه ارتباطی میتونن داشته باشن با به وجود آمدن سرمایه‌داری. یا حالا یه جوری که خیلی‌ها سوالو میپرسن چون یه خورده صورت بندیش هم مهمه، چی شد ملت‌هایی که پروتستان بودن پیشرو شدن در سرمایه‌داری؟ این ربطی داشت به هم؟ پروتستان بودن اینا با شکل گرفتن سرمایه‌داری ربط به هم داشت؟ چی شد که توسعه صنعتی اول و بیشتر در ملت‌های پروتستان به وجود آمد؟ نقشه‌های امروز دنیا رو هم نگاه کنیم، یه خورده ردش رو میشه دید. یه مقدار کنجکاوی تاریخی جغرافیایی داشته باشیم، سواله برای خیلی‌ها سوال معتبری میشه. و حالا اگه 100 سال بریم عقب، 150 سال بریم عقب، 300 سال بریم عقب، این همزمانی مشهودتر هم میشه. اگر سرمایه‌داری رو از اینی که ما امروز ازش میشناسیم یه خورده دور بشیم، برگردیم اون تصویر 100 سال و 150 سال پیشش رو بهش نگاه کنیم، یه خورده واضح‌تر میشه این حرفه. کاری که وبر کرده اینه. اوایل قرن 20 آقای ماکس وبر، یکی از بزرگان جامعه شناسی، یکی از کسایی که آمده فکر کرده درباره این که جامعه چطوری کار میکنه، اصلا پایه درک و سواد جامعه شناسی امروز ما یه مقدارش از کارهای آدم‌هایی مثل ایشون میاد و سوالش اینه که سرمایه‌داری چرا در غرب درست شد؟ بین این همه تمدن و فرهنگی که از اول تاریخ بشر بودن، چرا غرب شد خاستگاه و منشأ کپیتالیسم؟ چرا جاهای دیگه نشد؟ جاهای دیگه هم تجارت میکردن، داد و ستد میکردن، در تمدن‌های باستانی هم بود، ولی چرا از دل تمدن چین باستان در نیومد بیرون؟ چرا اون تجارت و داد و ستدها باعث نشد نظام اقتصادی سرمایه‌داری درست بشه؟ حالا نه فقط هم حتی اقتصاد. وبر توضیح میده که حتی هنر موسیقی رو اگه بهش نگاه کنی همه جا بود، ولی در غرب بود که شکل منطقی به خودش پیدا کرد. در تمدن‌های کهن هم سازهای موسیقی وجود داشت. تو فرهنگ غربی بود که سیستم پیدا کرد، نیم فاصله در اومد، نیم پرده پیدا شد، زبان نوشتاری براش پیدا کردن. نکته ظریفیه که دقت کنیم حرف رو اشتباه متوجه نشیم. از همین اول نمیگه بیرون از تمدن غرب سرمایه‌داری نبود، میگه این سرمایه‌داری، این نظام عقلانی نشده بود، منطقی نشده بود. معماری بود، هنر بود، همه اینا بودن ولی عقلانی نشدن، نظاممند نشدن. و در جواب این سوالش گشت، یک چیزایی پیدا کرد، یک چیزهایی دید، یک ویژگی‌هایی دید و حرف جالبی در آورد. حرفش این بود که انگار در آموزه‌های مذهبی هست، در مذاهب پروتستان، و حالا صحبت می‌کنیم در یکیشون مخصوصاً کالوینیست‌ها، که این انگار کمک کرده، زمینه‌ای درست کرده که سرمایه‌داری این طرف بهتر شکل بگیره. یه مقدار ممکنه به نظر بیاد حرف سنگینه، ولی واقعا حرف تخصصی و سنگین نمیخوام بزنیم اینجا. اصلا حرف تخصصی و سنگین من بلد نیستم که بخوام بزنم، ولی این حرفیه که من فهمیدم. یعنی با همین در سطح همین ویدیوهای دیگه‌ای که اینجا درست کردیم و حرفای دیگه‌ای که اینجا زدیم، اینم حرفیه که هم حرف بسیار مهمیه، هم حرف جالبیه، هم حرفیه که یه خورده گوش کنیم متوجه میشیم ممکنه جاهای دیگه هم به دردمون بخوره. اول ولی مفاهیم پایه‌ای، چون
اون یه مفاهیم پایه‌ای درست کرد وبر، بعد حرفشو با اونا زد. ما هم سعی کنیم اول ببینیم که اینایی که داره میگه چیه. گفت این سرمایه‌داری مدرن، این جریان عقلانی شدن، استمرار سرمایه‌داری یک منشأی داره. داد و ستد قبلا هم بوده، تجارت قبلا هم بوده. ما درباره اینی که اونا بوده صحبت نمی‌کنیم. درباره این نظام عقلانی صحبت می‌کنیم که بهش میگیم سرمایه‌داری مدرن. و سرمایه‌داری مدرنی که وبر داره میگه اون چیزی نیست که ما امروز می‌بینیم. یعنی فکر نکنیم که اینی که میگه پس شبیه به اینی که ما امروز داریم می‌بینیم نیست. اون چیزی که دربارش حرف میزنه حتی در زمان خودش هم یه خورده بر افتاده بود. میگه خودش که ما به اون چیزی که الان هست کار نداشته باشیم، برگردیم به سرمایه‌داری اولیه. میگه من دارم درباره منشأ پیدایشش، به ریشه هاش دارم برمیگردم، درباره اون دارم حرف میزنم. اونا رو وقتی بذاریم کنار هم، یعنی منشأ پیدایشش رو وقتی بهش فکر بکنیم، میگه یه سری ویژگی‌های من دیدم در پروتستان، در مذهب پروتستان و در زیر شاخه‌هاش، بعضی از زیر شاخه‌هاش، که اینا کمک کردن فضا رو انگار آماده کردن برای به وجود آمدن سرمایه‌داری مدرن. چیه داستان؟ در اروپای قرن 15 توی ویدیوی مذهب هم گفت، مذهب در اروپا هم گفتیم، مذهب کاتولیک خیلی در زندگی مردم نقش داشت. یعنی اینطوری نبود که بگی حالا یه کلیسایی هم هست، نه، از تولدشون تا ازدواجشون تا مرگشون همه جا مذهب بود. و وقتی هم که میگیم مذهب بود یعنی کلیسا بود، یعنی یه گروه خاصی که روحانیون کلیسای کاتولیک بودن. اینها اختیار نهاد کلیسا دستشون بود، نهادی که بسیار قدرتمند شده بود، بسیار پولدار شده بود، همه جای زندگی مردم بود و میگفت من واسطه بین این دو دنیا هستم، دنیای مادی و دنیای معنوی. دو تا جهان انگار داریم، جهان اصلی اونه، این دنیا نیست، جهان اصلی اونه، کلیدش دست منه. یعنی زندگی مسیحی‌ها دو پاره بود، قصه این دنیا، جهان معمول و روزمره، و زندگی اون دنیا. تو زندگی این دنیایی گناه میکردن، پشیمون میشدن، بعد میرفتن پیش کلیددار اون دنیا اعتراف میکردن، توبه میکردن و کشیش به نمایندگی از خدا یا مسیح یا حالا واسطه فیض یا هر چی این اختیار رو داشت که بگه که بسیار خوب، شما دیگه بخشیده شدی، خیالت راحت باشه، تا یه حد خیالت راحت باشه، برو برگرد به چسب به زندگیت. در ازای این حالا کشیش ممکن بود یه چیزی بگیره، وفاداریش رو بگیره یا قدرت بگیره یا حالا بعداً توی مواقعی دیدیم پول بگیره، اصلا مغفرت فروشی بکنه. یعنی این چرخه گناه کن، پشیمون شو، توبه کن، بخشش میبینی، بعد دوباره گناه میکنی، این چرخه هی تکرار میشد و پذیرفته هم شده بود. تکرارش اصلا یکی از کارکردهای نهاد کلیسا همین بود که بار گناه مردم رو سبک کنه و شد کم کم یه منبع درآمدی برای کلیسا دیگه. با همین مغفرت فروشی یه پولی بده. گفتیم میگفتن که درگذشتگان در برزخ دارن ناله میکنن که ما گناه کردیم، اینجا گیر افتادیم، اینا تو نمیخوای نجاتشون بدی، یه پولی بده، پدر مرحوم تو از برزخ آزاد کن. پول هم مردم میگرفتن و میرفتن کلیسا میساختن، بازیلیکای سن پیتر رو در واتیکان میساختن، میکلانج رو میآوردن که نقاشی بکشه و حالا از اینجور کارا. و مارتین لوتری که الان میگیم بنیانگذار پروتستانتیسمه، یه مشکلش با همین بود، با فساد کلیسا مشکل داشت و با قدرت زیاد پاپ مشکل داشت. میگفت نمیشه که اینطوری کشیشا خودشونو کردن واسطه بین خدا و مؤمنین و میگن که اصلا کتاب مقدس رو کسی نمیتونه بخونه، ما فقط میتونیم بخونیم، به زبان لاتین فقط باید باشه، ماییم که میتونیم به شما بگیم ماجرا چیه، جریان چیه، ماییم که به شما میگیم خدا از شما چه انتظاری داره، ماییم که پیغام تو رو برای خدا میبریم، ماییم، این وسط واسطه ماییم. بر همینم ترجمه کردن کتاب مقدس یک کار گنده‌ای بود که لوتر کرد. تحول بزرگی درست شد. بعدم که حالا صنعت چاپ رسیده بود به اروپا، این ترجمه باعث شد که منتشر هم بشه، دست این و اونم برسه، یه حرکت گسترده‌ای شروع شد. اینا ولی حالا قصه لوتره. ما نمیخوایم تو لوتر متوقف شیم، میخوایم بریم یکی دیگه از شاخه‌های پروتستان رو بهش نگاه کنیم. اصل حرف اونجاست. اون اصلاحگر دینی که ما بیشتر میخوایم درباره‌اش صحبت کنیم، توی این ویدیو درباره جان کالوین و آموزه‌های کالوینیسم میخوایم صحبت بکنیم. ایشون هم یکی از کسایی بود که در اون روزگاری که حالا یه آزادی به وجود آمده بود با کارهای لوتر و اینها، داشت یه ایده هایی پرورش میداد درباره رابطه انسان و خدا. یکی از رهبران فکری اصلاحات مذهبی در اروپایشون. کالوین فرانسه زندگی میکرد، همونجا هم با ایده های لوتر آشنا شد، متوجه شد یک سری از مؤمنین مسیحی بالاخره میخوان که یک بازنگری بشه در آموزه ها و عملکرد کلیسای کاتولیک. کی ولی موقعی که داریم صحبتشو میکنیم 15 سال از ظهور لوتر و
زدن اینکه اون بیانیه اعتراضیشو زد به در کلیسا و این حرفا میگذره. و البته مثل لوتر ایشون هم داره یه روایت جدیدی میده، ولی خب روایتش با لوتر فرق میکنه، یعنی مطابقت نداره کاملا اصلاحات کالوین و اصلاحات پیشنهادی لوتر. منتها به هر حال داره از مسیحیت یک روایت جدیدی میده که هم در الهیاتش تفاوت داره با پروتستان‌های دیگه و هم در یک سری از آموزه‌های رفتاری و اصلا نگاهش به دنیا. اصل صحبت ما تو این ویدیو درباره ایشونه و درباره کالوینیسمه. چون وقتی که میگن که پروتستان‌ها اخلاق پروتستان اینا زمین ساز سرمایه‌داری میتونسته باشه، درباره کالوینیستا بیشتر دارن صحبت میکنن. مدل فکری و رفتاری و آموزه‌های ایناست که میگن زمینه و ابزار سرمایه‌داری رو فراهم کرده. چرا؟ یه خورده منطقش شاید یه خورده عجیب باشه برامون، ولی جالبه، واقعا جالبه. چرا جالبه؟ اینطوری بهش فکر کنید. قبل از اینکه اصلشو بگم، فکر کنید در فضایی که با آمدن لوتر آمده و حالا یه خورده میشه خارج از چارچوب مسیحیتی که تا اون موقع بوده فکر کرد، یکی آمده نشسته میگه، گفته که من فکر میکنم الان برای جامعه ما اینا چیزایی هست که خوبه، ما لازم داریم که پیشرفت کنیم، پیشرفت خوبه و برای اینکه پیشرفت کنیم باید یک سری باورهای، یک سری کارهایمون رو عوض بکنیم، باید اینا رو پیشروتر بکنیم. این روایت جدید من از مسیحیت کارکردش اینه، اصلا برامون بهتره، برای آیندهمون بهتره. این حرف آورده زده و چون تو فضای بعد از لوتر بوده این حرف جایگاه پیدا کرده، تونسته اصلا مطرح بشه و بعدم یه عده این رو پذیرفتن و همینطوری که حالا در ادامه ویدیو میبینیم اینا آدمای مؤثری هم شدن. مؤثر در چی؟ در اینکه دنیایی که امروز ما داریم توش زندگی میکنیم این شکلی بشه که شد. برای همینه که خیلی کالوینیسم جالب تر از اینیه که من فکر میکردم. یعنی فکر میکردم اصلا چیز مهمی نیست، هیچی هم دربارش نمیدونستم و بعد دیدم که نه، داستان مثل همیشه ندانستانهای ما خیلی خیلی بیشتر از چیزایی که میدونیم، از جمله در چیزهای بسیار مهم. چی بود باور اینها؟ یه پایه مهم سیستم اعتقادی اینا جبرگرایی بود. یعنی چی؟ یعنی این که میگفتن که آقا سرنوشت ما اصلا از قبل از این که به دنیا بیایم معلوم شده، معلومه کی بهشت میره، کی رستگاره، کی نیست. از قبل از تولد ما معلوم شده، تغییرم نمیشه دادش، همینی که هست. یه پریدستینیشنی رو بهش اعتقاد داشتن. بعد این اعتقادو با یه چرخش عجیبی وصلش میکنه به اینکه چطوری آدما رو تشویق کنه به بیشتر کار کردن. میگه که خب وقتی که شما فکر کنی که سرنوشت همه از قبل از تولد تعیین شده و تغییرش هم نمیشه داد، کاری که از دستت بر نمیاد که خودتو سعادتمند کنی. چیزی که فقط میخوای بدونی اینه که من جزء برنده ها هستم یا نیستم، من جزء خوشبختا و سعادتمندا هستم یا نیستم. این یک تشویش دائمی به تو میده، نگرانت میکنه، شما سالویشن انگزایتی میگیری، تشویش رستگاری برات پیدا میشه. چیکار باید بکنی با این تشویش رستگاری، این نگرانی رو چیکارش کنی که از بین ببری؟ شما یه راه داری. سرنوشت تو تغییر نمیتونی بدی، ولی یه راه داری که بفهمی که رستگار هستی یا نه، و اونم اینه که کار کنی، خیلی زیاد کار کنی. و اگر موفق شدی، این نشانه ای از طرف خدا که تو جزء سعادتمندانی. یعنی شما اصلا وظیفت اینه که فرض کنی که سعادتمندی، وظیفه اخلاقیته که خودت رو برگزیده بدونی، منتخب بدونی و یک لحظه هم در این شک نکنی که برگزیده شدی و در گروه سعادتمندانی و همین رو هم به بقیه نشون بدی. ببینی که نشون بدی که ببین من چقدر کار میکنم و چقدر موفقم، پس حتما سعادتمندم دیگه، وگرنه که نمیشد که. برای اینکه اینو نشون بدی باید خیلی سخت کوش باشی، باید خیلی زیاد کار کنی، باید خیلی زیاد تلاش کنی که به موفقیت برسی و این موفقیتت بشه نشانه‌ای برای اینکه اون تشویش تو از بین ببره، خیالتو راحت کنه که به سعادتمندی میرسی نهایتش، آخرش ته خط. موفقیت هم که میگه دقیقاً منظورش موفقیت این جهانیه، یعنی موفقیت بیزنس، موفقیت کسب و کار، موفقیت در شغل و حرفه. شما اگر سخت کوشش بکنی، سخت تلاش بکنی و موفق بشی، معنیش اینه که این نشانه‌ایه که شما در گروه سعادتمندان بودی و اون سعادت، خوشبختی، سرنوشتیه که خدا برات از اول رقم زده بوده. اما اگر دیدی شلی، اگر دیدی پرتلاش نیستی، اگر دیدی که اصلا تلاش کردی به موفقیت نرسیدی، نشون میده که یا به اندازه کافی تلاش نکردی یا خدا برات شقاوت و بدبختی گذاشته، یعنی جزء سعادتمندان نیستی. به هر حال رأی خدا تغییر نمیکنه، سرنوشت شما هم تغییر نمیکنه، ولی حداقل برای اینکه به اون نشانه برسی شما میخوای هی تلاش کنی و امروز هم که شکست خوردی دوباره تلاش کنی که موفق بشی، چون اگر موفق بشی نشون میده که کارت درسته و میتونی اون نشانه رو ببینی.
یه خورده میگم منطقش پیچیده است، ممکنه برای ما معنی دارم نباشه، واقعا مهم نیست، به ما که ارائه نمیکنه منطقش رو، که به یه آدمای اون موقع ارائه کرده و کار کرده، جواب داده و اینها پذیرفتن. این راه مقابله با تشویش رستگاری رو ازش خریدن، ازش پذیرفتن که آره ما وظیفه داریم که به عنوان یک باورمند، به عنوان یک معتقد ایمان داریم که ما انتخاب شدیم به عنوان گروه سعادتمند. اگر شک کنیم در انتخاب کردنمون یعنی افتادیم به راه شیطان و به راه گمراهی. خیلی چیز جالبیه واقعا، نه حالا به خاطر همین الهیاتش و همین سیستمی که طراحی کرده، به خاطر اینکه ردشو میبینی تا دنیای امروز، ردشو میبینیم در روحیه آمریکایی، در روحیه جامعه سرمایه‌داری امروز خیلی چیزاش هنوز اکو داره، هنوز رگش مشخصه. اصلا باور به این که ما مردمان برگزیده شده هستیم، ما انتخاب شدیم، حالا برمیگردیم بهش، ولی ریشش اینجاست. ایده منتخب بودن توسط خدا یکی از مفاهیم کلیدی در اندیشه های آقای کالوین، توی حالا خیلی از شاخه‌های دیگه پروتستان هم هست. و حالا چرا ما انتخاب شدیم؟ ما چی شدی که ما انتخاب شدیم؟ چیمون بهتر از بقیه بوده؟ چه تفاوت‌های ذاتی داشتیم؟ هیچی. میگفتن این محبت خدا بوده. خدا محبت کرده و مثلا ما رو انتخاب کرده، عنایت کرده، ما رو انتخاب کرده. یه خورده دقیق تر که نگاه کنیم یا یه خورده ساده ترش که بکنیم، انگار جهان در چشم کاتولیک ها اینطوری بوده که یه چرخه‌ای هست که چرخه اینه که شما گناه میکنی و پشیمون میشی و اعتراف میکنی و بخشیده میشی تا گناه بعدی که بعد دوباره گناه بکنی و پشیمون بشی و اعتراف بکنی و بخشیده بشی. در فاصله مثلا این گناه بخشیده شدن تا گناه بعدی هم شما پاک و سعادتمندی، در واقع تا اعتراف بعدی هم پاک و سعادتمندی. کالوینیسم ولی بخشش رو و نیک روزی شما رو میده فقط به دست خدا. یعنی شما پیش کشیش برم و اعتراف کنم و اینا کسی رو بخشوده نمیکنه، اینا کسی رو باعث بخشش کسی نمیشه. شما قبل از اینکه به دنیا بیای معلوم شده که اصلا نفرین ابدی نصیبته یا خوشبختی ابدی نصیبته. کاری که میتونی بکنی اینه که سر در بیاری، میتونی تقدیر خودتو بفهمی که چیه. چطوری باید بفهمی؟ باید به جایگاهت در جامعه و وضعیت در جامعه نگاه کنی. اگر موفقی یعنی جزء سعادتمندانی، اگر موفق نیستی یعنی سعادتمند نیستی، اصلا قرار نبوده باشی، برگزیده نیستی. و شما چیکار میکنی؟ تلاش میکنی طبیعتاً که خودتو برگزیده نشون بدی دیگه. یعنی هی کار میکنی، هی تلاش بیشتر، کار بیشتر برای موفق شدن. اگر پرتلاش و سخت کوش باشی، کار کنی، تولید ثروت کنی و حالا جلوتر میگیم ولخرجی هم نکنی، موفق میشی. یعنی همون سعادتی رو که خدا از اول برات رقم زده حالا میتونی نشونش رو هم ببینی. وبر که اینا رو بررسی میکنه، ماکس وبر جامعه شناس بزرگ، وقتی که اینها رو بررسی میکنه در اوایل قرن 20، میگه این نگاه رو مقایسه کنیم با آموزه های آیین هندو که یه بخش بزرگیش نه تنها تشویق به این کارها نمیکنه، بلکه اصلا در مقابل زندگی مادیه. درباره پشت کردن به دنیا حرف میزنه، به پشت کردن به همه تجربه های این دنیا حرف میزنه. اونهایی که میان یک دنیای دیگری رو برای پیروانشون ترسیم میکنن که اصل اونه و برای اینکه به اون برسی باید به این دنیا پشت کنی. یعنی زندگی مرتازانه تمجید میشه، زندگی مادی سرزنش میشه، نکوهیده میشه توش. یا وبر میگه حتی آموزه های کنفوسیوس، اونا در نکوهش زندگی مادی و متعلقات این دنیا خیلی حرف توشون هست. میگن از مادیات رو بگردان، بی توجه باش به امور مادی. یا اصلا شاید لازم نباشه بریم تا تمدن‌های دور شرقی. در کاتولیکا هم خیلی اینطوری بود. این زهد، جدا شدن از دنیای مادی، دنبال تجربه‌های معنوی رفتن. یعنی شما فرمان خدا رو میخوای اطاعت کنی، باید بری عبادت کنی. عبادت هم چیه؟ ذکر گفتن، گوشه نشینی، کتاب مقدس خوندن، پشت کردن به این دنیاست. قصه این بود برای خیلی از کاتولیکا هم. ولی جهان معنوی کالوین ها انگار خیلی گسترده تر بود. کالوینیست ها انگار خیلی گسترده تر بود. دین و مذهب یه چیزی براشون نبود که یک شنبه بری کلیسا مثلا سراغش. کل زندگیت، همه جنبه‌های زندگیت، همه لحظه‌های زندگیت باید معنوی می بود. عالم براشون محضر خدا بود. یعنی دین توشون بود، برعکس اون چیزی که ما بعضی وقتا ممکنه فکر کنیم که پس نقش دین رو داشتن کم می‌کردن. دین نقش مهمی هم اتفاقا داشت. منتها دو تا جهانشون از هم جدا نبودن، جهان مادی و معنوی. اونطوری عبادت میگفتن اصلا یعنی خدمت به خدا. و چطوری بفهمیم به خدا داریم درست خدمت می‌کنیم یا نه؟ با اینکه ببینیم در حرفه و شغلمون میتونیم اونقدی کار کنیم که موفق بشیم یا نه. اونی که سخت کوش‌تره به خدا نزدیک‌تره، چون فرمان خدا همینه که بچسب به کار، بچسب به کاسبی تا میتونی پول در بیار. این کارو که بکنی و موفق بشی،
نشونه اینه که سعادتمندی. رابطه مؤمن با دنیا رو اینطوری تعریف کردن، یک زهد دنیوی تعریف کردن و ممکنه باز به گوش ما یه خورده جالب باشه، عجیب باشه، بسته به اینکه چقدر باهاش آشنا باشیم. برای من ناآشنا عجیب بود که چطوری کسب درآمد رو عبادتش کردن، چطوری نگاه کرد و تعریف کرد که اینو به عنوان عبادت پذیرفتن ازش. این نگاه به شغل و حرفه رو کالوین از کتاب مقدس در آورد. یعنی چی؟ گفتیم کتاب مقدس رو ترجمه کرده بود لوتر به آلمانی دیگه. تو این ترجمه اولین بار میگن از کلمه بقوف استفاده کرد به عنوان شغل، به عنوان پیشه. الان انگار بیشتر معنی میده، ولی اون موقع بیشتر کار خدایی فهمیده میشد، یعنی کاری که خدا خواسته، اراده و خواست خداست. برای همینم تو انگلیسی معمولا میگن این کالینگ میشه، چون یعنی یک کسی is calling، این خواست خداست که خواسته که مثلا من این کار رو بکنم. یه خورده باش از شغل میبینیم یه مرحله دیگه است، یه حداقل یه جور نگاه دیگه است به شغل. من مطمئنم معادل فارسی خوبم داره، من هرچی فکر کردم یادم نیومد براش. اگه کسی تونست کمک کنه حتما کامنت بذارید. این که اصلا خدا از ما میخواد که به همین شغله بچسبیم و تو با موفق شدن تو این عظمت خدا رو نشون بدیم. ندای الهی این بوده. ندا یعنی یک کسی داره صدا میکنه دیگه، یک کس دیگری داره صدا میکنه. شغل رو وصل کردن به ندای الهی ابتکار مفیدی بوده انگار، و برای همینم این ارزش شد. کار، کسب درآمد، ثروت درآوردن از کار، پول درآوردن از کار ارزش شد، به شرطی که نری باهاش هر چیزی بخری برای مصرف کردن بیشتر. نه، این اتفاقا اونجاییه که سرمایه‌داری مدرن جدا شده از اون چیزی که مثلا اول سرمایه‌داری بوده و این اخلاق پروتستان خیلی زمینه سازی کرده براش. چون امروز سرمایه‌داری که ما میشنویم بیشتر در کنارش مصرف رو هم داریم دیگه، مصرف خیلی زیاد. وبر اینطوری که ما فهمیدیم میگه که اون چیزی که باعث میشه نظام اقتصادی سرمایه‌داری درست بشه مصرف نیست، پول درآوردنه، انباشت ثروت. اخلاق کالوینی همونطوری که میگه برو کار کن و پول در بیار، از این ورم میگه که با پولت چه کار نکن. میگه با این پول نباید بری طلا بخری، جواهر بخری، این پولو سرمایه گذاری باید بکنی. اون ثروتی که با سخت کوشی به دست آوردی رو قرار نیست مصرف کنی، هزینه تجملات بکنی. این قراره باعث تولید ثروت بیشتر بشه. توی ویدیو هلند هم اشاره کردیم که کالوینیستای هلند از تجارت پول در می آوردن، ولی مذهبشون میگفتش که اینو نبری باهاش خونه بخری، لباس بخری، طلا بخری، تجملات بخری. میتونی جنس بخری، ولی باید مثلا کالای طبیعی بخری، چیزی بخری که دستساز بشر نباشه، مثل صدف یا مثل همون گل لاله که اون مصیبت گل لاله رو سر هلند آورد و همینم رونق داد اصلا به بازار گل لاله هلند و جنون لاله در هلند دیگه. یعنی ولی اصل حرف این بود که پول نه تنها کثیف نیست، پول در آوردن نه تنها شما رو آلوده نمیکنه، بلکه اصلا وظیفته. باید پول در بیاری که بتونی باهاش بیشتر پول در بیاری، که نشون بدی به خودت و به بقیه که برگزیده خداوند هستی. و بعدش هم این که با این پولت چه کار کنی خیلی مهمه. از این پول باید استفاده کنی برای پول بیشتر در آوردن. خیلی چرخش بزرگیه در نگاه به کار و به شغل و اصلا من هی تکرار دارم میکنم چون واقعا خیلی برام جالبه. تا قبل از این کار معنیش برای خیلی ها، حداقل برای خیلی از مؤمنین تو دستگاه‌های اخلاقی و ایمانی، معنیش آلودگی به امور دنیا بود. یعنی آدم قرون وسطایی اگر میرفت سراغ کار، میرفت که نیازهای اولیه‌شو برآورده کنه. این شاید فهمش هم برای ما سخت باشه، شاید هم نباشه، نمیدونم، شاید اصلا بستگی داره به اینکه توی چه شرایطی هستیم و کجا هستیم. ولی من فکر میکنم این طرز تفکر مال یه دنیای دیگه است که من فقط انقدری کار میکنم که واقعا نیاز دارم. فکر کنم مثلا من با روزی 2 ساعت کار، 3 ساعت کار، خیالم از غذا و سرپناه راحته، دیگه بیشتر از اون کار نمیکنم، هوا میکنم. اصلا ایدئال این بوده که شما دستتو انگار به کار آلوده نکنی. برای همینم سلسله مراتب جامعه رو که میدادی، اونایی که بالا بودن اونایی بودن که شغلی نداشتن، کاری نمیکنن. کشیشا رو میدیدی اون بالا نشستن، زمیندارا رو میدیدی نشستن، اینا دستشون به کار آلوده نمیشد، نیروی کاری داشتن که براشون کار میکرد و ثروت درست میکرد. اینا ثروت رو میگرفتن، خرج طلا و جواهر و تجملات و اینها داشتن میکردن. کالوین الان اومده بود اینو داشت تغییر میداد، یه طوری که نونوا و کشاورز و بقال و فروشنده و هر کسی که شغلی داشت سرش بالا بود. نه که من دستم به کار آلودگی، من دستم به مال دنیا آلوده است، نه، سرش بالا بود که من دارم یک کاری میکنم، یعنی دارم عبادتی میکنم، پس دارم یک قدمی برمیدارم برای نزدیکتر شدن به خدا و گرفتن نشونه از خدا. دعوتشون میکرد کالوین که بیشتر وقت بذارن برای کار،
بیشتر کار کنن، بیشتر انرژی بذارن، پول بیشتر در بیارن. اینو اگر که علاقه بیشتر دارین توی توضیحات براش منبع چند تا گذاشتیم، ببینید، مخصوصا درباره دو تا موضوع اکونومیک ترادیشنالیسم در مقابل اکونومیک رشنالیسم که قرن‌های 16 و 17 پا گرفت و اصلا شد نگاه جدیدی به کار کردن که شبیه تر به اون کاری که ما امروز میکنیم، رشنالیسم. بخونید، به نظرم خیلی موضوع جالبیه، خیلی موضوع جالبیه. ما که امروز مثلا سعی میکنیم هی بهره وری رو ببریم بالا، بیشتر کار کنیم، بهتر کار کنیم، سود رو بیشتر کنیم. بنیان سرمایه‌داری این چیزهاست دیگه. اینا خیلیاش از اینجا میاد و تلاش وبر هم اینه که همین تغییر رو توضیح بده که مایی که اونطوری نبودیم چی شد که اینطوری شدیم. میگه این پرش بزرگ و این قدم فیلی گنده رو میدونیم ما با چی برداشتیم؟ با اخلاق پروتستان. ما که میگم منظور جامعه غربه. اخلاق پروتستان بوده که باعث شده ما از اون آدم که کار براش اونطوره بشیم این آدم. کجا میشه نمونه اینو خیلی واضح دید؟ خود وبر میگه در نوشته های بنجامین فرانکلین که از مؤثرترین آدم هاست در شکل گرفتن آمریکا. یه ویدیو ما کامل درباره فرانکلین صحبت کردیم، تو ویدیوهای دیگه تاریخ آمریکا هم ازش گفتیم. میگه این نوشته ها رو که بخونی، وبر یه تیکه های مفصلش رو نقل میکنه توی کتابش مستقیم. میگه اینها رو که بخونی میبینی که نگاه آدم های مذهبی در این سطح به کار چی بوده که مؤمن باید چیکار کنه؟ کار. پرهیز از بطالت. انقدر کار کنی که دیگه نتونی دیگه هیچ کاری نکنی، 2 دقیقه نتونی بیکار بشینی. بازی خود ممکن برای ما آشنا باشه که مثلا نمیدونیم 2 ساعت وقت خالی داریم، حتی نمیدونیم چطوری پرش کنیم، باید یه کاری بکنی و این باید یه کاری بکنیم یه زمانی شاید کار میکردیم توش و الان اینو حالا میریزیم توی نتفلیکس و توی اینستاگرام و توی توییتر و اینجور جاها، ولی شاید از همون میاد که 2 ساعت واقعا نمیتونیم خودمون با فکرامون تنها بشینیم. کالوین میگفت به پیروانش که بیکار نشینین، ایمانتون به فنا میره، کار کنین همش. وقتی همش کار کنی فرصت نداری فکر کنی به اینکه حالا من سعادتمند هستم نیستم. اون تشویش رستگاری هم میره از ذهنت بیرون دیگه، فرصت نمیکنی بهش فکر کنی. و وقتی همش کار کنی و پول در بیاری و از اون ور آموزه های دینیت اجازه هم نده که بری تجملات بخری، زندگی پرزرق و برق درست کنی، چیکار میکنی؟ پولو نمیتونی بخوابونی گوشه خونه، نمیتونی طلا بخری، اینا میری تشویق میشی که پولو بیاری تو کار بیشتر برای تولید پول بیشتر که باز با اون تولید کنیم پول بیشتر. نه چون لازم داری، بلکه چون وظیفه خودت میدونی اینو. نه تنها شما به عنوان وظیفه اخلاقی میری کار بیشتر میکنی، پول بیشتر در میاری، که حتی با این بیشتر کار کردن و بیشتر پول در آوردن و این کارهات جایگاه و منزلت اجتماعی خودت رو هم بالا میبری، احترام پیدا میکنی. قبلا هم آدمایی بودن که زیاد کار میکردن پول زیاد در می آوردن، ولی اولا که از نگاه اخلاقی این کارو نمیکردن، به عنوان یک وظیفه اخلاقی این کارو نمیکردن. بعدش هم که در مقابلش قدرت به دست می آوردن، هم جاهای دیگه دنیا هم در اروپا قدرت به دست می آوردن، احترام اجتماعی به دست نمی آوردن. این خیلی تغییر گنده‌ایه واقعا. و من فکر میکنم که برای ما شاید وقتی بهش دقیق بشیم یه خورده آشنا هم باشه، ما دیده باشیم، ما نشانه هایی از هر دو جورش رو دیده باشیم. ما دنیای خودمون رو داریم، فرهنگ خودمون رو داریم، فرهنگ دنیای قبل رو هم بهش جلوی چشممون هست و داریم میبینیم و هی بهش نزدیک شدیم دور شدیم، نزدیک شدیم دور شدیم. اون هم برامون غریبه نیست و فکر کنم حتی بعضی از این تفاوت ها رو اونجا هم بتونیم ببینیم. ولی رد بشیم این چیزایی که تا حالا گفتیم خیلی کلی بود و اینا، با یه توضیحاتش سعی کردیم که متوجه بشیم که اصلا اخلاق پروتستان که وبر میگه یعنی چی. اما حالا بریم یکم نگاهمون رو جزئی تر کنیم، ببینیم در عمل این اخلاقیات که میگه اینطوری شده اینا چه تغییراتی در جامعه به وجود آوردن، یعنی اثر واقعیشون در جامعه چی بود. به عنوان نمونه اول بریم ببینیم که چی شد ساعت سازی در سوئیس اوج گرفت. اصلا سوئیس شد مهد ساعت سازا. این مربوطه به این داستان ما، از 3 جهت هم مربوطه. از 3 جهت رد پای این کالوینیسم میرسه به ساعت سازی در سوئیس. ظهور کالوینیسم میرسه به ساعت سازی در سوئیس. 1. حواسمون باشه کالوین خودش از فرانسویاییه که میره سوئیس، یعنی آزار و اذیت و این حرفا میشه اونجا و عرصه در فرانسه تنگ میشه به پروتستان ها. این مهاجرت میکنه میره به سوئیس، سوئیسی که از قبلش هم پروتستان های دیگری از جاهای دیگه آمدن توش. پس هم کالوین میاد، هم از فرانسه پروتستان‌های دیگری که دارن تحقیر میشن و اذیت میشن و اینا میان به سوئیس که خیلی هاشون صنعتگرن، که خیلی هاشون تاجرن، انقدری که اصلا میگن اقتصاد فرانسه از این ضربه خورد و صنعتی شدن فرانسه به تأخیر افتاد به خاطر اینکه اینها رانده شده بودن عملاً.
جامعه تحملشون نکرد و اینا رو فرستادن و اینا فرار کردن یا انتخاب کردن که برن سوئیس زندگی کنن. پس این صنعتگرا و خود کالون آمدن به سوئیس. در سوئیس چی وجود داشت اون موقع؟ از قبل صنعت جواهرسازی وجود داشت. صنعت جواهرسازی که بعداً شد پایه صنعت ساعتسازی وجود داشت در سوئیس. منتها الان آموزه‌های جدید اینها داشت میگفتش که جواهرات و زیورالات و تجمل و این حرفا خوب نیست. اینم کمک کرد که اون مهارت‌های اینا راهش رو پیدا کنه در بازار جدید، در صنعت جدید و اونم ساختن ساعت که نیاز به ساعت چرا زیاد شده بود؟ چرا یه همچین بازاری برای ساعت به وجود آمد؟ چون حالا وقت شناسی مهمتر شده بود. چون وقتی شما میخوای بیشتر کار کنی، میخوای متعهدتر باشی، منظمتر باشی، بیشتر نیاز داری وقتت رو دقیق بدونی. دیگه کافی نیست که بگیم صبح یا ظهر یا عصر یا شبه. وقت برامون یک مسئله دقیق تری داره میشه. این نیاز، اون مهارت، این آدم‌ها و صنعتگرا، این جامعه سوئیس شد جایی که ساعت سازی توش اوج گرفت. حالا ممکنه که بعضی فکر کنن که مثلا این صنعت ساعت سازی خیلی خاصه، یک صنعت خاصیه که ما به رد مثلا اخلاق کالوینیستی رو توش دیدیم و زیاد داریم از یک نمونه چیزهای زیادی داریم میخونیم. ولی یک پژوهشگرایی هستن که اینا اصلا میگن منشأ انقلاب صنعتی در بریتانیا هم پروتستانتیسم بود و نه فقط اینکه اخلاق پروتستانی که سخت کوشی و صرفه‌جویی و وقت شناسی و اینا رو ترویج میکرد، نه، اینکه پروتستان ها جاهایی براشون عرصه تنگ شد باعث شد که مهاجرت بکنن به سرزمین های مثل انگلستان، چون اینها خیلی هاشون صنعتگران ماهری بودن، چون اعتقاداتشون تشویقشون میکرد به کار و کار و کار و کار. این کمک کرد، امکانی درست کرد در کنار عوامل دیگه که مثلا صنعت نساجی هم اونجا متحول بشه و در ادامش تحول بزرگتری در صنایع دیگه اتفاق بیفته، منجر بشه به اون چیزی که بهش میگیم انقلاب صنعتی. بین 100 تا 140 هزار پناهنده پروتستان وارد انگلستان شدند در سالهای منتهی به شروع انقلاب صنعتی و بیشتر اینا آدمایین که اخلاقیات پروتستانی رو پذیرفته بودن، درونی کرده بودن، یعنی نگاهشون به زندگی، به کار، به دنیا از دریچه آموزه‌های کالوین شده بود. با همون اخلاقیات پروتستانی رفته بودن انگلیس و اونجا شروع کردن به کار زیاد، کار بسیار زیاد و تلاش خیلی زیاد، کاری که براشون الان میدونیم نشونه عبادت، تقواشونه. به جای اینکه برن یه گوشه صومعه بشینن مثلا ذکر بگن، اینها باید کار میکردن. دینشون این بود، باید با پشتکار کار میکردن، با جدیت کار میکردن که نشونه سعادتشون بیاد. نه که همه انقلاب صنعتی نتیجه فعالیت پروتستان ها بوده، طبعا این رو داریم نمیگیم، ولی حرف اینه که روحیه اینها و اخلاقیاتی که اینها به این خاطر داشتن از عوامل اثرگذار بودن. اثرشون کاملا محسوس در گزارش‌های تاریخی هست. و بجز این که اینا خودشون سخت کوش بودن و پرکار بودن، یک شبکه‌ای هم اینا درست کرده بودن، شبکه پروتستان دیاسپورا، یه شبکه فراملی انگار که پروتستان‌های دور از وطن رو به هم وصل می‌کرد. اینترنشنال می‌شدن، اینا با هم مبادله تجاری می‌کردن، با هم بدبستون داشتن، تو این شبکه خودشون رشد می‌کردن. باز شبکه میگیم ذهنمون تو سازمان مخفی و فلان اینها نره دیگه، لزوما این نیست واقعا. شبکه خیلی وقتا در سطح‌های دیگری کار میکنه. اینا کمک کردن که جامعه‌های پروتستان رشد کنند و موفق باشن. چرا؟ چون موفق شدنشون نشانه رستگاری و سعادتشون بود، چون براشون یک کار معنوی بود به اصطلاح. میبینیم دیگه وقتی داریم اثر کالوین رو بررسی میکنیم و تفکرات کالوینیستی رو بررسی میکنیم، فقط خود ایده ها و آموزه ها و الهیاتش نیستن، برخوردی هم که جامعه باهاش کرده و خود این مؤمنین هم کارهایی که کردن، اینا حالا اثرات مرحله 2 و 3 گذاشتن. یه جای دیگه که البته دیگه از خود ایده های کالوین بود اثر گذاشت روی انقلاب صنعتی، این بود که مسئله ربا رو حل کرد، یعنی یه راه حلی برای مسئله ربا داد. اینم خیلی کمک کرد به اینکه مثلا بانک‌های انگلیسی شکل بگیرن. این یکی از اون جاهایی هم هست که لوتریست ها از کالوینیست ها جدا میشن، یعنی نگاه به ربا یک چیز دوراهیه، یک دوراهی تعیین کننده است. لوتر به سود پول، به ربا نگاه مثبتی نداره، نگاهش خیلی به کاتولیک‌های قرون وسطا و اینا نزدیکه، ولی کالوین انگار متوجه شده که یه اثر اقتصادی داره و برای همینم میگه که ربا ذاتاً بد نیست، ربا ذاتاً پدیده شرعی نیست. کسی که پول قرض میده میتونه بعداً پولشو با یه بهره‌ای پس بگیره. اگه این کارو بکنه، اگه کسی بهره‌ای پول بگیره، گناه نکرده. این که گناه داره میکنه یا داره نمیکنه بستگی داره به نیتش، نیت قرض گیرنده و نیت وام دهنده. این نگاه یک مسیر جدیدی باز کرد
در تجارت و در اقتصاد و در این دنیای جدیدی که درست شد بانک آف انگلند بانک انگلیس هم تأسیس شد و بعداً هم که دیدیم چه بانک مهمی شد. همین بانکی که اسکناس میاد چاپ میکنه اولین بار با پشتوانه طلا یک نقش مهمی داره در اینکه بریتانیا یک ثبات مالی پیدا بکنه، چرخ صنعت و تجارت بهتر به چرخه و اون انقلاب صنعتی که داریم میگیم شکل بگیره، مستحکم بشه، پاش محکم تر بشه. داریم مثال میزنیم دیگه. اول یه سری ایده های کالوینیستی و این حرفا رو گفتیم و حرف وبر رو گفتیم. حالا داریم مثال میزنیم. مثال ساعت رو زدیم، مثال انقلاب صنعتی رو زدیم. یک مثال خیلی برجسته دیگه که باز یک سری کنجکاوی مهم رو میتونه جواب بده، قصه تولد آمریکاست. اینم یکی از اون جاهایی که اخلاق پروتستانی رو حیف اگر اینو در ترکیب با اون نبینیم. خیلی دیدمون رو ممکنه باز بکنه. کالوین متفکر قرن 16 همی بود. از نیمه قرن 16 خیلی اینورتر نیامد. 1564 مرد. یعنی 50 سال هنوز مونده که اولین انگلیسی‌ها برن آمریکا برای جاگیر شدن. بعد از اینکه ایشون مرد، طرفداراش بیشتر شدن، شاخه‌های مختلف و جدیدتری درست کردن. یکی از این شاخه‌های پروتستان پاکدینان بودن. پیوریتن ها بودن. اینا بیشتر اعتقاداتشون پایش همون اخلاقیات کالوینی بود و البته خب حالا شباهتایی داشتن با بقیه، تفاوتایی داشتن با بقیه. کار اون تفاوتای الهیاتی و عقیدتی و ایناشون کار ما نیست، واقعا نمیخوایم توش بریم. منتها این پیوریتن ها در انگلیس یک کلیسای جدیدی درست کردن که خیلی جامعه نپذیرفتشون و بعد اوایل قرن 17 اینا دیدن که شرایط براشون سخت میشه، آزار و اذیت داره زیاد میشه. یه گروهی هم شروع کرده بودن میرفتن سوار کشتی میشدن میرفتن آمریکا. اینا هم میافتن تو این فکر که بریم ما هم آمریکا، بریم به دنیای جدید، اونجا از نوع یه جامعه‌ای رو اینطوری که خودمون میدونیم درسته و باید باشه بسازیم. یکی از گروه‌هایی که از انگلیس رفتن و مستقر شدن در این مستعمره‌های آمریکایی در ساحل شرقی آمریکا، همین پیوریتن‌ها بودن. اینا بودن که رفتن نیو انگلند رو آباد کردن، نیو انگلند رو ساختن. اینا بودن که بیش از همه جا، متمرکزتر از همه جا رفتن در ماساچوست ساکن شدن. تصورشون این بود که ما برگزیده هستیم، ما انتخاب شده هستیم، خدا انتخابمون کرده و حالا که نمیذارن تو انگلیس اون کاری که می‌خوایم بکنیم، بریم بر خودمون یه سرزمین جدیدی بسازیم، اونجا رو آباد کنیم. اونجا دور هم جمع میشیم، مشغول زندگانی میشیم، این زندگیمون توأم با موفقیت مادی میشه چون سرنوشتی که خدا برامون رقم زده. حالا میبینیم نشونش رو هم، وقتی خیلی تلاش کنیم موفق شدیم نشونش هم معلوم میشه. پس بریم آمریکا. حتی وقتی در انگلیس انقلاب صنعتی گسترش پیدا میکنه، یکی از گروه‌هایی که تو اون شبکه تجارت فراملی گفتیم کمک میکردن به اینکه چرخ انقلاب به چرخه در انگلیس، همین پاکدینان ساکن نیو انگلند بودن. بنجامین فرانکلین از همین پاکدینان بود، از ماساچوست نبود. قصهش حالا جای دیگه گفتیم و وقتی وبر داره از روح سرمایه‌داری حرف میزنه، یک مثال بارزی که اصلا براش میبینه و هی ازش نقل قول میکنه بنجامین فرانکلینه و نوشته‌های اون درباره ثروت، درباره مال‌اندوزی، درباره اینکه با پول چه کار باید کرد، چقدر باید کار کرد، توصیه‌های بنجامین فرانکلین. و میگه که ببینید و میبینیم و درست هم هست که چقدر این نوشته ها و اینطوری نگاه کردن به پول، به کار اثر داره در شکلگیری روحیه آمریکایی و اخلاق آمریکایی. ماساچوست میشه یکی از صنعتی ترین، یکی از پیشروترین ایالت‌های آمریکا. در ادامه هم در تجارت خیلی پیشرو میشه. کارخونه‌های صنعتی اینجا متولد شدن و بعدن که آمریکا مسیرش از کشاورزی و تجارت مواد خام و اینا رفت به سمت صنعتی شدن، در واقع داشت الگوی نیو انگلندی رو میگرفت برای کل سرزمین آمریکای مدرن. اثر نیو انگلند از زودتر از این هم معلوم بود. تو شروع ماجرای استقلال آمریکا هم اختلاف بین مستعمره نشین نیو انگلند و پادشاهی بریتانیا سر قوانین تجارت و مبادلات و این حرفا بود که یک نقطه ای شد که بین آمریکایی‌ها نشون داد که ما دیگه نمیخوایم تحت حکومت بریتانیایی باشیم که اونور اقیانوس نشسته. خیلی مفصل‌تر میشه صحبت کرد، با جزئیات خیلی بیشتر میشه نشانه‌های اخلاق کالوینی رو در روحیه آمریکایی دید و اینکه چطوری این اخلاقیات شده پایه‌های ارزش‌های آمریکایی. ولی به نظرم ما همین حدش بهمون یه دید خوبی میده و حالا اگر کنجکاوی تازه‌ای شد برامون شاید بعداً بیشتر هم سراغش رفتیم. ولی همین چند تا مثال نشونمون داد که اصلاحات مذهبی جامعه غرب و فقط مسئله مذهبش رو عوض نکردن، دامنه تغییرات خیلی گسترده‌تر بود. تو انگلیس دیدیم، تو سوئیس دیدیم، تو فرانسه دیدیم، تو تأسیس و شکلگیری آمریکا دیدیم. یک مروری بکنیم
که چی گفتیم توی این ویدیوی طولانی و به نظرم خیلی خیلی مهم. درباره تاریخ تولد چیزی حرف زدیم که ما به اسم سرمایه‌داری میشناسیمش و معمولا میذارنش نیمه قرن 16 و قرن 17 در دنیای غرب، در اروپا و در آمریکا. رفتیم سراغ این جواب این سوال که چرا، یعنی چی شد که اونجا به وجود آمد سرمایه‌داری این شکلیش، چه ویژگی، چه مجموعه اتفاقات و ویژگی هایی باعث شد که سرمایه‌داری در غرب رشد بکنه. غرب چی داشت که شرق نداشت؟ این البته یه پرسشی که خب یک جواب نداره، نمیشه فقط روی یک ویژگی دست گذاشت گفت تنها عامل این بوده، اثرگذارترین عامل این بوده. ما تو این ویدیو یک نگاهی کردیم به یکی از ویژگی‌های فرهنگ غربی که کمک کرده به گسترش سرمایه‌داری و درباره اخلاق پروتستانی و کالوینیستی صحبت کردیم، درباره ثروت‌اندوزی در عین فروتنی و سخت‌کوشی و دیدیم که اصلاحات مذهبی در مسیحیت جهانبینی اروپای غربی، آمریکا، دنیای غرب رو چطوری عوض کرد و تأثیراتش چقدر تأثیرات پردامنه‌ای بود، دیگه نه فقط در مذهب که در اقتصاد، در صنعت، در فرهنگ و در سیاست. البته هستن کسایی که این دیدگاه رو کلا قبول ندارن، میگن که اخلاق کالوینی کمکی به روحیه سرمایه‌داری نکرد که هیچ، اصلا سرمایه‌داری به رغم این اخلاق و قل و زنجیرهاش تونست پا بگیره و گسترش پیدا بکنه. ولی حالا ما فعلا داشتیم به اون قصه میپرداختیم و سعی میکردیم که یک دیدی از همون نظر وبر بگیریم. و برای خود من یک نگاهی به این هست که خیلی جالب ترش میکنه. من اینطوری بهش فکر کردم که در قرن 16 بعد از اینکه مارتین لوتر کلیسای کاتولیک رو به چالش کشیده، یک دری باز شده برای اصلاح یک سری از باورها و رویه‌ها، یک کس دیگری به نام جان کالوین فکر کرده که به نظر من ما باید پیشرفت کنیم، ما باید بسازیم که پیشرفت کنیم. برای اینکه بسازیم باید بیشتر کار کنیم. چی کار کنیم که بیشتر کار کنیم، همه بیشتر کار کنن؟ باید کار کردن ارزش بشه. چطوری باید ارزش بشه؟ چطوری باید مردم رو تشویق کرد به کار و تولید بیشتر؟ باید اینا رو آورد تو دین. من بیام حالا که فضا باز شده یه روایت جدیدی از مسیحیت بدم که دیگه توش کنارگیری از دنیا ارزش نباشه، پشت به مال دنیا کردن ارزش نباشه، مردم برای سعادت اون دنیاشونم که شده مشغول به کار بشن و خیلی کار بکنن. این راه پیشرفت ماست و راه اتفاقا بهتر شدن وضع. من وقتی اینطوری بهش نگاه میکنم، نمیگم که اینطوری فکر کرده و این کارو کرده ها، ولی از اینجایی که ما دارم نگاه میکنم میشه اینطوری دیدش و خیلی جالبه که اون الهیات، اون آموزه ها، اینها درست شد، آدم‌های آمدن اینها رو پذیرفتن، مؤمن شدن بهش و انقدر اینا آدم‌های مؤثری بودن که وقتی 300 سال بعدش هم جامعه شناسی مثل وبر برگشت نگاه کرد ببینه که چی شده سرمایه‌داری در دنیای غرب پا گرفته، یه توضیحی که براش پیدا کرد در مقابل حالا مثلا تئوری مارکس که ما اینجا سراغش نرفتیم، حضور این آدم‌ها و باورها و کاراشون بود. آدمایی که از بقیه مسیحی‌ها جدا شدن کم کم، توی جاهایی مثل انگلستان، توی جاهایی مثل آمستردام، اینا پا گرفتن یه خورده در شکلگیری سرمایه‌داری و رونق هلند، در رونق انگلستان و انقلاب صنعتی نقش اینها رو میشه دید و وقتی هم که اونجا ماندگار نشدن، نهایتاً راهی دنیای جدید شدن، اونجا رو ساختن اونطوری که میخواستن بشه. اینا میشن از اولین اروپاییایی که آمدن آمریکا و جامعه جدید درست کردن و این شهر نمادینی رو که با اخلاقیات خودشون میخواستن اونجا در نیو انگلند شکل دادن. فوق‌العاده این نگاه برای من جالب و تازه بود. 2 تا یادآوری بکنم دیگه به ویدیو رو ببندیم. یکی این که اینا یادآوری تکراریه ولی لازمه. اینا برداشت ماست از نظرات مکس وبر در اول قرن 20. طبعاً بدیهیاً اینا به این معنی نیست که هرچی که اینجا گفتیم یا هرچی وبر گفته ما داریم میگیم که درسته، یعنی درست بودنش رو همه پذیرفتن. نه، این جواب وبر به سوالی که مارکس بهش جواب دیگری داده و دیگرانی قبلش و مخصوصاً بعدش جوابهای دیگری دادن. ما الان سراغ این رفتیم، از جمله چون چند تا از موضوعات ما رو به هم وصل میکرد، حالا از تاریخ آمریکا و تاریخ هلند و مسیحیت و بنجامین فرانکلین تا سوالای کلی‌تری که داریم که مثلا چرا بعضی از کشورها اونطور، بعضی از کشورها اینطور. نظرهای دیگری هم طبعا هست و از همین نظرات حالا تفسیرهای دیگری هم. این 1 و 2. این حرفا معنیش نیست که همه اون آموزه ها و باورهای کالوینیستا که زمین ساز سرمایه‌داری شد همه مثبت بودن. ما وارد اون قصه نشدیم اصلا.
خود وبر یه مقداری شده درباره قفس آهنین اونطوری که معروف بود و میگفتن حرف زده. در عمل هم دیدیم که همین سیستم چطوری میتونه طبقاتی شدن جامعه رو توجیه کنه، افزایش شدید نابرابری رو حتی میتونه براش توجیه بیاره، برسه اصلا به جایی که خب اگر پول داشتن من نشانه اینه که من رستگارم، شاید پول نداشتن تو هم نشانه اینه که تو هم رستگار نیستی دیگه. شاید اصلا تو که فقیری گیر اخلاقی در کارت هست که فقیری. میدونم که دامنه حرف گسترده تر از اینه، دقایقش هم خیلی بیشتر از اینه، ولی برای کنجکاوی که من الان داشتم همینقدر به نظرم بسه و کافیه. ما سراغ اون اشکالاتش، جنبه های دیگهش، این زاویهش اون زاویهش، اونا الان نمیخوایم بریم. این ویدیو رو نتیجه یک کنجکاوی چند هفته‌ای ما ببینید درباره یک موضوعی که برامون تازه بود و بسیار جالب. من تا همین چند وقت پیش انقدر چیزی از این نمیدونستم که تو ویدیوی گل لاله هلند اصلا اسم این آقا رو به جای اینکه بگم کالون گفتم کالون، گفتم کالونیسم. کالونیسم خیلی تاکید داره روی سخت کوشی و کار کردن زیاد و این حرفا. و بعد از کامنت های شما متوجه اشتباه هم شدم و گفتم برم ببینم که ایشون کی بوده که آدم مهمی بوده و اون تحقیقات وصل شد به موضوع پروتستان، تاریخ مذهب در اروپا که خود نگاه کرده بودیم بهش، از یه طرف دیگه به پدران بنیانگذار، به هلند، و اینا کم کم شد یه قطعه مهمی از این پازل بزرگی که داریم سعی می‌کنیم درست کنیم. اطلاعات ما درباره این موضوع مهم زیاد نیست، مثل همیشه احتمال اشتباه توش هست. اگر شما متخصص هستین یا مطالعه مفصل تری داشتین، نکته اشتباه یا تکمیل کننده اگر توش دیدید، حتما لطف کنید در کامنت ها بگید، ما هم میخونیم و یاد میگیریم. دم شما گرم.